چرا مصیبت ابا عبدالله الحسین اینقدر سنگینه؟ چرا اینقدر تازه است؟ چرا اینقدر اثرگذاره؟ یکی از دلایلش اینه که او یک امام بود. میدونی یعنی چی این امام بودن؟ یکی از لوازم امامت اینه که عاشق آدم هاست، نمیخواد آدم ها به جهنم برن. یه امامو زدن میدونی یعنی چی؟ مثل اینکه فرزندانی پدر خودشون رو بزنن. این پدر دل شکستگیش متفاوت نخواهد شد. اون داستان تکان دهنده رو شنیدی که مادری رو تو چاه انداخت پسره، بعد اومد نگاه کنه ببینه مادره از دنیا رفت یا نه. یه دفعه مادره از ته چاه گفت پسرم نیا جلو میفتی. این داستان رو شنیدی؟ این شاید افسانه باشه اما میدونید تو کربلا محقق شد. عمر سعد همه این جنایت ها رو کرد. لحظه ای که امام حسین تو گودی قتلگاه بود خواست قهرمان بازی در بیاره، خنجر رو برداشت بره سر از بدن ابا عبدالله الحسین جدا کنه. نزدیک که شد امام حسین شروع کرد به عمر سعد محبت کردن. فرمود بدبخت‌تر از تو نبود که بیاد سر از بدن من جدا کنه، خودتو بیچاره نکن. قطعی عمر سعد جاش تو جهنمه. امام حسین دست از محبتش بر نمی‌داره که این جاش تو جهنم یه ذره لااقل بهتر باشه. واقعا تا لحظه آخر امام حسین حریص هدایت مردم بود. چی؟ علی اصغرش رو آورد میدان، میخواست به اینا یه رحمی بکنه، کمکشون کنه. او یک امام بود. یکی از لوازم امامت اینه که عاشق آدم هاست.